سلام دوستان، به اولین ویدیوی تو این کانالم خوش اومدید. تو این کانال قراره ویدیوهای برنامه‌نویسی و ایده‌های دیگه‌ای که به ذهنم برسه از برنامه‌نویسی و لینوکس اینا هست براتون بذارم. خب ما یه سایتی داریم اینجا به اسم آنلیم که میاد برای شما سوالای برنامه‌نویسی گذاشته. بر اساس اون سوالی که جواب میدید امتیازتون میره بالا. 5 تا سختی داره، برای خیلی آسون، متوسط، سخت، خیلی سخت. و ما می‌خوایم اول خیلی آسونا رو جواب بدیم، آسون، متوسط، سخت و خیلی سخت. یه لیستی از ویدیومون تو یوتیوب باشه آنلاین و این از این. خب من یه سوال باز کردم که داشتم مینوشتمش، ویدیو باگ خورد، ثبتش هم کردم. یه راننده تاکسی میخواد بیاد ببینه که توی یه روز چند تا مسافر جمع کرده، یعنی که صندلی عقبش 2 تا مسافر بیشتر نمیتونن بشینن. هر دفعه که تعداد کسایی که پشت صندلی عقبش نشسته باشن 2 تا باشه، مسافرکشی خوب داشته. یعنی هر دفعه که درسته باید بیاد مثلا بگه 3 تا مسافرکشی خوب داشتن. و کلیتش همینه، یعنی اومده گفته که خب 3 تا چیزو بگم، مسافرکشی رو گزارش کنم. مثلا این 0-1 که یعنی که 2 تا مسافرکشی خوب داشتم، این 0 یعنی هیچی، این درسته، این بده چون که فقط یه دونه مسافر داشته، این 1-1 هم اشتباهه. باید 2 تا 1 باشه، بیشتر باشه نه کمتر. خب سلام، افکار میذاره مثال بعد توضیح دادم. مثلا کلیتش اینه، یه راننده تاکسی صندلی عقباش فقط 2 نفر بیشتر نمیتونن جا بشن. هر دفعه که صندلی عقب 2 نفر جاش، یعنی 2 نفر سوار شده باشن، حالا این 3 تا اینپوت میگیره، 3 تا عدد وارد میکنه، گول زنندش میکنه یه ذره. اگر 2 نفر سوار شده باشه یعنی اون روز مسافرکشی خوب بوده. بعد بیاد کلیت اون مسافرکشی خوب برگرده، مثلا میگه 3 تا مسافرکشی خوب داشتم امروز. اگر که 2 تا باشه نه کمتر نمیشه، اگه بیشتر باشه مثلا بگی 3 تا 1 هم که نمیشه چون فقط 2 نفر پشت سوار باشن، یعنی 1-1 از 3 تا 1 گول زنندش میکنه، اونم یعنی حساب نمیشه. کمتر هم باشه، یه دونه 1 باشه یا اصلا هیچی 1 نباشه، مسافرکشی بده. 3 تا باشه بده، کمتر از 2 تا هم باشه بده. 2 تا چون فقط 2 نفر میتونن سوار صندلی عقبش بشن، اون میاد بر اساس صندلی عقب میخواد حساب کنه دیگه. یعنی اگر 2 نفر صندلی عقب بودن، اون مسافرکشی خوب بوده، نه بیشتر نه کمتر. 3 تا که 3 نفر جا نمیشن، کمتر هم که مسافرکشی بده چون 2 نفر جا میشن و 2 تا باشه. همین منظور من این بوده. حالا ما این کدو مینویسیم. گفته که بعد با n بنویسیدش. میگیم که یه n بگیر، اولش یه اینپوت کن، یه چیز خالی و چون که یه بات قرار جواب بده نباید تو اینپوت چیزی بنویسیم، باگ میشه، تست شده است. بیا اینپوت کن یه چیزی، بعد حالا بیا بگو به ازای هر عددی که توی رنج اون n است، یا یه n اینپوت مثلا بگیر، یه وریبل به اسم n اینپوت که مساویه یه لیستی است. بخاطر اینکه یه خطی بنویسم دارم اینجوری می‌نویسم، یه لیستی از مپ برای اینکه جایی که بشین یه لوپ بزرگ بنویسی، یه خطی میای یه لوپ یه خطی می‌نویسی، تغییرات رو روی یه چیزی اعمال می‌کنی. مپ برای اون کسایی که نمیدونن، مپ اینتیجر، هر چی که دیدی رو اینتیجر کن، بعد اینپوت کن یه چیزی خالی چون بات گفتم میخواد جواب بده، بعد بیا نصفش کن، اسپلیتش کن با چی؟ اسپیس. کدو بیاید معنیش کنی. این اینپوت میاد یه لیستی میگیره از کاربر، یه چیزی وارد میکنه، بعد هر دفعه اسپیس میذاره بر اساس اسپیسش. حالا بات میخواد هر دفعه 3 تا بنویسه، ما اینجوریش میکنیم. حالا میتونیم بیایم بگیم که مثلا خیلی دیگه شیکش کنیم، مثلا بیایم بگیم که ایندکس 0 بگیر تا ایندکس 3 بگیر، میشه 0-1-2. اسلایس دیگه، اولی که هیچی، دومی رو خودش منهای 1 میکنه، یعنی میشه 0 از 0 بگیر تا سومی، اینو خودش منهای 1 میکنه، میشه 0-1-2. که اگه بیشترم زد فقط 3 تاشو برداره. اینجوری شد که میاد یه اینپوت میگیره از کاربر، یه چیزی میپرسه، بعد به ازای هر اسپیسی که میذاره فقط از ایندکس 0 تا ایندکس دومش برمی‌داره، میشه 0-1-2، 3 تاشو برمی‌داره فقط. فقط 3 تا عددو میگیره دیگه. منظورم این. میگم که یه توتال هم اینجا بذار، توتال مساوی 0. توتال میشه در آخر اون عددی که قراره بیاد که چند تا مسافرکشی خوب بوده. اگر اون n اینپوتی که داریم تعداد یکایی که توشه، تعداد عدد یکی که توشه مساوی 2 بود، یعنی اگر
یکا کلا 2 تا بودن، نه بیشتر نه کمتر، یعنی 2 تا یک توش بود فقط، 3 تا نبود. الان این رد گم کنیه دیگه، یعنی اینم مسافر کشی بد حساب میشه. بعد فقط توش 2 تا 2 باشه، مثل این 2 تا 1 باشه. توتال علاوه مساویه 1. در آخر بیا پرینت کن. چیو پرینت کن؟ توتال. حالا چون قبلا حل کردم واسه ویدیو قبلی به فنا رفت، اینجا داره سبز نشون میده، یعنی من اجرای کد بگیرم بازم سبز. الان چون من ثبت پاسخ زدم، یه ثبت پاسخ کنم ثبت نمیشه، ولی وقتی که تست کنیم خودمونم ببینیم کار میکنه، من میام اینجا وی اس کد ران میکنم. کد قبلیم بوده، حالا اینجا پیستش کن، بعد اجراش میکنیم. میگم که مثلا بیا 4 تا کد 4 تا مسافر کشی بگیر. اولیه 0 1 1 که این بعد درست بشه، اینو بعد بگه درسته. 1 1 1 این مسافر کشی بده. 0 0 مثلا 0 0 1 اینم مسافر کشی بده. 1 0 1 این مسافر کشی خوبه. در کل توی این مسافر کشی ما 2 تا مسافر کشی خوب داریم. آخرش 2 رو برمیگردونه. کدمون داره درست کار میکنه و همین. یه لیستی از ویدیوهای آنلاین میخوام من توی کانال بذارم، جز حالا ویدیو بعدیمون سوالای آنلاین رو حل میکنیم. و امیدوارم که ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه خوشتون اومد لایک کنید، بیشتر خوشتون اومد سابسکرایب کنید و برای دوستاتونم بفرستید ویدیو رو. تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ.